دیگه گذشت اون زمانی که گل و گیاهاتون رو خراب میکردین، چون امروز میخوام توی این ویدیو یه فرمول طلایی بهتون یاد بدم که هر گیاه بیحال و مریضی به دستتون رسید و خودتون بتونین درمان کنین. تازه من اینجا 2 گیاه بدحالم دارم و روش احیای جفتش رو میخوام براتون بگم. من خودم به شخصه عاشق احیا کردن گیاهام و تا الان انقدر گیاه احیا کردم که هر گیاهی رو ببینم میدونم الان وضعیتش چجوریه و چجوری باید اینو احیا کرد. حالا من الان 2 گیاه دارم که یکیش خیلی بد حاله، یکیش نه، وضعیتش نسبتاً مناسب تره و یه کوچولو ضعیف شده. من روش احیای جفتش رو براتون توضیح میدم. اول بیاین این گیاه رو ببینین. این گیاه مشکلی نداره، یعنی بیمار نیست، درگیر آفت نیست. اگر نگاه کنین حتی برگاش هم زرد نیستش، ولی یه مقدار ضعیف شده و احتیاج داره که ما تقویتش کنیم. حالا اگر یه همچین گیاهی به دستتون رسید که حال عمومیش نسبتاً خوب بود، چه کارایی باید براش انجام بدیم؟ اول از همه باید برگای گیاه رو با صابون کشاورزی پاک کنین. کامل روی برگا، زیر برگا قشنگ برگا رو پاک میکنین که اگر 1% درگیر آفت هم باشه، اون آفت ها از روی برگا پاک بشن. حالا دومین کاری که باید برای این گیاه انجام داد چیه؟ اینکه بیاین یه آمینو اسید به کل برگا اسپری کنین. الان برگا تمیز شده، آماده دریافت کوده. میایم روی برگا آمینو اسید اسپری میکنیم، اون تنشی که بهش وارد شده تا حد خیلی زیادی کم میشه و از اون طرف اگر ما حالا تعویض گلدون انجام بدیم، تعویض خاک انجام بدیم، اونقدری تنش بهش وارد نمیشه. کامل به کل برگا که آمینو اسید اسپری کردیم 1-2 روز بهش فرصت میدیم که اون آمینو اسید جذب برگا بشه. بعد از اون بیاین خاک گیاه رو ببینین. این گیاه خاکی که داره، خاکش خیلی بده، خاک برگه و اصلا خاک خوبی نداره. پس باید توی این شرایط براش تعویض خاک انجام بدین. تو ادامه ویدیو این مواردی که بهتون گفتم و به صورت عملی هم براتون انجام میدم. وقتی که تعویض خاک برای گیاه انجام شد، دوباره آمینو اسید به گیاه اسپری میکنیم، آبیاری هم میکنیم. اگر دیدین یه گیاه حساس رو باشین کار کردین، مثلا مثل بنجامین، مثل فیکوس، مثل کورتون، اینجور گیاه ها بود، میتونین گیاه رو در حد 1 هفته حتی کاورش هم بکنین. بعد از اون فقط میتونین برای گیاه کوددهی انجام بدین و 100% حال گیاه خیلی بهتر میشه. توی این شرایط که مثلا یه گیاه بی حال به دستتون رسید، تعویض خاک خیلی میتونه کمک کنه، به شرط اینکه گیاه درگیر بیماری نباشه. یه پرانتز براتون باز کنم، اگر یک گیاهی درگیر بیماری بود، یعنی چه شکلی؟ یعنی برگاش قهوه‌ای بود، مثلا 3-4 تا 5 تا برگ با هم دیگه قهوه‌ای شده بود، یا مثلا گیاه درگیر ریزش برگ بود، این مشکلاتو داشت، اول باید برای گیاه قارچ‌کش استفاده کنین، بیماریش متوقف بشه، بعد از اون بیاین خاکش رو عوض کنین. حالا تا الان متوجه شدیم که یه گیاه که یه مقدار بیحاله رو با تعویض خاک و کوددهی میتونیم کمکش کنیم، اما نوبت میرسه به اون گیاه بدحال، یعنی آگرونمایی که من دارم. حالا وقتی یه گیاهی اینقدر حالش بده، مثلا چند تا برگ داره با همدیگه زرد میکنه، این پایینش تارن کبود بسته، درگیر آفته، توی این شرایط ما دیگه بیایم برگاشو تمیز کنیم، مثلا اولویت نیست که برگاشو تمیز کنیم. باید چیکار کنیم؟ الان کاری که 100% باید برای گیاه انجام داد اینه که گیاه رو از داخل خاک در بیاریم، ریشه ها رو چک کنیم. حالا وقتی یک گیاهی همچین شرایطی داره، قطعاً ریشه هاش پوسیده است. گیاه ها از داخل خاک در میارین، قسمت های پوسیده رو کاملا جدا میکنین، میرین ریشه ها رو میشورین، ببینین چقدر از ریشه ها باقی مونده. تمام برگای زردم جدا میکنین. ممکنه بعد از شستشو ببینین یه ساقه مونده با مثلا 3-4-5 تا برگ، دیگه اون قسمت های سالم ما احتیاج دارید. بعد از اون به ریشه ها قارچ‌کش دوباره اسپری میکنین و بعد از اون بعد چک کنین ببینین چقدر از ریشه ها باقی مونده. اگر کمتر از 20-30% از ریشه ها باقی مونده بود، میذارینش داخل پرلیت تا ریشه دار بشه. وقتی که ریشه های قابل قبولی پیدا کرد، اون موقع تازه منتقلش میکنین به خاک. مثلا این گیاه ها ببینید، اینم حالش خیلی خیلی بد بود. عکس قبلش رو بخوام بهتون نشون بدم این شکلی بوده، ولی الان دقیقاً طبق همین چیزی که بهتون گفتم احیاش کردم. اول داخل پرلیت گذاشتم، الان داخل خاک گذاشتم. البته گلدونش دیگه براش کوچیک شده، بعد تعویض
گلدون برش انجام بدم، اما پشت سر هم داره برگ میده. روش احیا دقیقا همون چیزی که براتون توضیح دادم. حالا این توضیحاتی بود که اگر یک گیاه خیلی بد حال به دستتون رسید چه کاری برش انجام بدین، اگر نه گیاه یه مقداری حالش نسبتا بهتر بود بعد چه کاری انجام بدین. همه چیزو اگر مو به مو برای گیاه رعایت کنین قطعا میتونین احیاش کنین. حالا من قبلا در مورد احیای آگلونما هم براتون پست گذاشتم. اگر آگلونمای بد حال دارین میتونین اون ویدیو رو ببینین و بریم با همدیگه این فیلودندرون رو با همدیگه خاکش رو عوض کنیم ببینیم خاکش چجوریه. 2 cc از صابون کشاورزی رو با 1 لیتر آب مخلوط میکنیم و این شکلی باهاش روی برگا رو میکشیم و فوق العاده تمیز میشه. اگرم گیاه درگیر آفت باشه با این روش آفتش هم از بین میره. شما فرق این رو ببینین، یکیشو با صابون تمیز کردم یکیشم تمیز نکردم. یعنی برقی که با این صابون میزنه واقعا فوق العاده است. خب من هم برگاشو تمیز کردم، همین که یه آمینو اسید بهش دادم. حالا بریم ببینیم خاکش تو چه وضعیتیه. قبلش خاکش رو نگاه کنید. این وضعیت خاکشه. خاکش کلا خاک برگه و خاک خیلی بی‌کیفیتیه. حالا قراره خاکش رو با همچین خاکی عوض کنم ببینیم وضعیتش چجوری میشه. شما فقط ببینید خاکشو. خب وقتی گیاه خاکش این باشه اصلا نمیتونه درست رشد کنه. حالا توی این شرایط نگاه کنین گیاه ریشه هاش اونقدر نپوسیده. من هرچی خاک بدم بود جدا کردم تقریبا. توی این شرایط که گیاه ریشه هاش سالمه، ببینین این قسمت هایی که سفید و سفته یعنی سالمه. وقتی گیاه ریشش این شکلی احتیاج نیست که بشوریمش. این وضعیت گیاه که من رفتم توی گلدون دیگه کاشتمش. حالا اون قسمتش رو دیگه نشد ویدیو بگیرم، اما هیچ کار خاصی نبود، یه تعویض گلدون بود و گیاه گذاشتم داخل این خاک جدید. حالا الان دوباره هم به برگا آمینو اسید اسپری میکنیم هم به صورت آبیاری به خود خاک گیاه میدیم. اینم از روش احیا کردن گیاها. دیدین که واقعا هیچ کاری نداره. البته به شرط اینکه هی تجربتون رو زیاد کنین. مثلا یه گیاهی درگیر بیماری بود بدونین دیگه مثلا تعویض خاک انجام ندین، اول آمینو اسید بدین، قاشقش بدین کمی حالش بهتر شه، بعدش تعویض گلدون انجام بدین. یا مثلا مثل این فیلودندرون بود حالش خوب بود، بیاین در جا تعویض خاک و گلدون انجام بدین که گیاه زودتر حالش خوب شه و این کار رو میتونین انجام بدین. حالا اگر شما هم مثل من علاقه دارین که گل و گیاه احیا کنین، میتونین از گل فروشیایی که مثلا این سری گل و گیاه خراب میکنن گل و گیاه ها رو بگیرین این شکلی مثل من احیاشون کنین. دیگه هر کاری که میشه براش انجام داد میتونین متوجه بشین. بعضی وقتا هم هست که دیگه گیاه رو به مرگه، نه ریشه‌ای داره نه خودش سالمه، هیچی نداره و توی اون شرایط تنها کاری که میشه انجام داد اینه که تکثیرش کنین. امیدوارم که این ویدیو رو دوست داشته باشین، براتون کاربردی باشه. هر جا به مشکل خوردین توی کامنت ازم بپرسین، من حتما راهنماییتون میکنم. برای انرژی دادن به من و حمایت از من این ویدیو رو لایک کنین، برای بقیه بفرستین، کانال رو سابسکرایب کنین و من همیشه داخل کانالم از شرط نگهداری گیاها، بیماریشون، تکثیرشون کلی پست میذارم و کلی پست در مورد گل و گیاه دارم. اگر به گل و گیاه علاقه دارین پیشنهاد میکنم یه سر به کانال من بزنین، چون مطمئنم ویدیوهایی که میبینین خیلی میتونه براتون کاربردی باشه. و تا ویدیوی بعدی فعلا خدافظ.